به چینل مکنیت و آموزش زبان برنامه‌نویسی پایتون خوش آمدید. بنده سمیع عثمان هستم با آموزش زبان برنامه‌نویسی پایتون. بحث امروز ما در مورد اف استیتمنت ها است. بیاین ببینیم اف استیتمنت یعنی چی. قبل از اینکه بالای بحث اف استیتمنت صحبت کنم، میخوایم بر شما بگم که متدهایی که اینترپریتر پایتون یا کد شما را رن میکنه به چگونه است، یعنی به چند حالت میتونه اینترپریتر پایتون کد شما را رن کنه. بدون شک سه نوع است. یکی شکل سیکونشیال است، سیکونشیال یا لاین با لاین. نوع دیگه هم کاندیشنال است و نوع آخرش هم ایتریشنال. خب ببینید اینا چه تفاوت‌هایی داره. تمام کدایی که شما نوشته میکنین به سه حالت توسط اینترپریتر پایتون خوانده میشن و رن میشن، یا به شکل سیکونشیال است، یا به شکل کاندیشنال است، یا به شکل ایتریشنال است. سیکونشیال یعنی چی؟ یعنی خط به خط، لاین به لاین. لاین به لاین کد شما رن میشه، اول خط اول، باز خط دوم، باز خط سوم. به این ترتیب هر خط از لاین یک بار رن میشه. هیچ خطی نیست که دو بار رن شوه و هیچ خطی نیست که هیچ رن نشه. به شکل سیکونشیال و به شکل لاین به لاین کد شما رن میشه. این شکل سادهش است. شکل دوم کاندیشنال است. موضوع کاندیشنال موضوع شرطیه. معلوم است که بحث اف وارد میشه، یعنی اف بر شما تصمیم میگیره که کدام قسمت از کد باید رن شوه و کدام قسمت از کد، کدام بلاک از کد، کدام خطهای از کد رن نشه. یعنی اف تصمیم میگیره که این قسمت‌های از کد شما رن کنین و این قسمت‌های از کد اینترپریتر میگه که شما رن نکنین. معلوم است که اگر شرط اف ترو باشه بر شما قسمت از کد رن میکنه و اگر شرطی که داخل اف است او ترو نباشه قسمت از کد رن نمیشه. پس کاندیشنال حالت شرطیه است که کدام قسمت‌های از کد باید رن شوه و کدام قسمت‌های از کد رن نشه. موضوع ایتریشنال که موضوع لوپ ها است، موضوع معلوم است که دوران ها و حلقه ها است. این شکل تکراری است. یعنی اگر شما از یک نوع از لوپ ها، یعنی از فور لوپ یا وایل لوپ وقتی که استفاده میکنین، این اینترپریتر پایتون میگه که یک خط از کد یا یک بلاک از کد یا یک قسمت از کد چند بار رن کنه. یعنی وقتی که یک کد شما داخل لوپ است، اینترپریتر حق نداره که فقط یک بار رن کنه، باید به اندازه لوپ او را تکرار کنه. امکان داره که ده ها بار یا صدها بار هم یک خط از کد رن شود تا زمانی که لوپ برش دستور میده یک خط از کد یا یک قسمت از کد به طور تکراری رن میکنه. امکان داره که صدها بار، هزارها بار تکرار شود. پس در کل حالت هایی که یک کد در پایتون یا در تمام زبان‌های برنامه‌نویسی رن میشه از این سه حالت خارج نیستند. خب بس امروز ما بالای اف استیتمنت ها است. بالای از این است که ما یک اف نوشته میکنیم و یک شرط میگذاریم و یک قسمت از کد میگیم که به این حالت، به این شرط رن شوه و اگر این شرط نداشت رن نشه. خب حالت استراکچر اف استیتمنت قسمی است که شما اول نوشته میکنین اف، بعد از یک کاندیشنال تست نوشته میکنین، یک کاندیشن تست نوشته میکنین، بعد از دو نقطه میگذارین و پایین بعد از اندنت شما یک کد نوشته میکنین، یک چیزی که میخواین رن شوه یا نشه نوشته میکنین، دو سامثینگ، یک کدی است، یک بلاک از کد پایین از این نوشته میکنین. یک موضوع دیگر هم باید بر شما واضح بسازم که شما با استفاده از یک اف فقط و فقط میتونین یک کیسه چک کنین. با یک اف فقط یک کیس میتونه چک شوه، یک حالت که آیا درست است یا نه. با استفاده از یک الس که در سوی قبلی هم بالاش کار کردیم، ما با استفاده یک الس فقط میشه دو کیس چک شوه، فقط و فقط دو کیس که آیا این دو کیس کدامشان درست است یا کدامشان اشتباه است. ولی امروز یک چیز نو میخوانیم به نام elf در زبان برنامه‌نویسی دیگه مثل جاوا به نام else if میگن. اونا در جاوا یکی if else است، یکی هم else if است که بحثایی است که در جاوا و سی پلاس پلاس و دیگه از زبان برنامه‌نویسی است و امو مختصر else if ما اینجا در پایتون به نام elf میگیم. elf شما گنگس نشین، امو else if است به شکل اختصاری تر. شما با یک else if میتونین هر قدر کیسی که میخواین چک کنین. شما میتونین به اندازه n کیسه با یک دانه elf چک کنین. if
شما اول یک اف قرار میدین، بعد از پایین از او اف ها هر چقدر کیسک دارین به ما اندازه اف و تا آخر شما میتونین یک الس بگذارین و چک کنین. شما پس با این حالت میتونین که شرطای خود با این شکل چک کنین با یک اف، فقط یک کیس مثل که من نوشته کردم. و وقتی که کیس دیگه دارین بازم نوشته میکنین یک الف دیگه، باز یک کیس نوشته میکنین، باز از اون همچنان کاندیشن تست خود نوشته میکنین. اگر این حالت باشه باز یک کد نوشته میکنین که این کار پایتون انجام بده به این شکل، بازم الف تا زمانی که نیاز دارین شما میتونین که الف نوشته کنین و در آخر اگر نیاز باشه میتونین یک الس هم نوشته کنین و پایین الس هم یک کدی را نوشته کرده میتونین که پایتون انجام بده. ببینید فرق از اینا چی است. اف در حقیقت کلید فعالسازی الف و الس است. یعنی اگر اف نباشه اف ها و الس اصلا کار نمیکنه. شما در نخست نیاز دارین که اف نوشته کنین و یک شرط داخل از این قرار بدین. حالا اینترپریتر پایتون میاد این شرط چک میکنه، این شرط درست است نه خیر، این کد اجرا نمیکنه، میاد بالای اف این شرط درست است نه خیر، این کد اجرا نمیکنه، این چطور این درست نیست، این را اجرا نمیکنه، این الف دیگه چطور بله درست است. پس کدی که پایین از این قرار داره این کد بر شما پرنت میکنه. خلاص القا میشکنه بریک میشه، پایین کدای پایین دیگه چک نمیکنه اینترپریتر، فقط از این حلقه از این خارج میشه، پایین از اینا را خارج از اف را چک میکنه. اگر هیچ یک از این شرط ها درست نباشن که ما گذاشتیم، هیچ کدام از این کاندیشن تست هایی که ما گذاشتیم درست نباشه، پس در آخر الس رن میشه. کدی که ما در داخل الس گذاشتیم این قسمت از کد رن خواهد شد. و بیاین یک مثال عملی تر کار کنیم شما ببینید که واقعا اینا چه قسم کار میکنن. اف الس اف و الس میخوایم بر شما یک کد نوشته کنم که یوزر یک ورودی یک نمبری را وارد کنه و شما باید از او پیدا کنین که این نمبری که وارد کرده جفت است یا طاق است. این از ساده ترین مثالایی است که در این بخش کار میشه. این را میخوایم امروز در پایتون کار کنیم. در پایتون چه رقم شما یک مثال نشه کردن میتونید. خب در نخست نیاز دارین که از ورودی یک چیزی را بگیرین، یک چیزی را رید کنین. شما یک چیزی را از ورودی بگیرین، پس شما از تابع اینپوت استفاده میکنین. با تابع اینپوت شما یک چیز از ورودی میگیرین. داخل قوس در تابع ورودی از یوزر برای یوزر یک نمایش، یک پیام را نمایش میدین. برای از اون میگین که چی را شما میخواین نوشته کنم. مثلا برش میگم که enter a number. حالا ورودی میفهمه چی باید بکنه. برش یک پیام در کنسول اول نمایش داده میشه، برش میگه که یک نمبر ایجا وارد کن. این پیام بسیار خوب است و یوزر گنگس نمیشه که من باید چی کنم، چی را وارد کنم. خب حالا در داخل تابع اینپوت هر چیزی را میتونه که یوزر وارد کنه و به طرف چپ از این در اختیار شما قرار میده. حالا شما میتونید در طرف چپ از در داخل یک متغیر این را ذخیره کنین. مثلا من داخل یک متغیر به نام نمبر ذخیره میکنم. همین چیزی را که ورودی وارد میکنه رو داخل یک متغیر به نام نمبر ذخیره میکنم. ببینید در اصل در حقیقت چیزی را که تابع اینپوت میگیره از یوزر در حقیقت این چیز یک استرنگ است. وقتی که شما یک نمبر میگیرین باید با تابع اینتیجر این استرنگ به نمبر تبدیل کنین. باشین برای شما یک مثال نوشته کنم. مثلا a نوشته میکنم و این را مساوی میتونم به یک تابع اینپوت میگیرم، نوشته میکنم اینجا enter something، یک چیز شما وارد کنین. ببینید من یک چیز وارد میکنم هر چی میخوایم. مثلا نوشته میکنم که مگنت. داخل تابع A در اصل امیال مگنت ذخیره شده. وقتی که من A نوشته میکنم ببینید مگنت میاد. ولی مگنت چی است؟ یک استرنگ از داخل کد ها آمده. درست؟ میتونم میره به شکل از تابع تایپ بفهمم که تایپ از چی است. ببینید استرنگ نمایش داده میشه. چیزی که وارد شده استرنگ است. پس همیشه تابع اینپوت به طور پیشفرض همیشه یک استرنگ از یوزر یا از ورودی میگیره. و وقتی که شما میخواین یک نمبر باشه باید بیرون از تابع اینپوت شما یک اینتیجر یا انت تابع انت هم اضافه کنین تا که چیزی را که ورودی وارد میکنه یک اینتیجر یا یک نمبر شود. حالا اگه من یک قسمت از کد وارد کنم رن کنم و یک نمبر قرار بدم، حالا اگه من نمبر
نمایش بوتم یک نمبر است، متغیر نمبر یک نمبر ذخیره شده و اگر تایپ پذیره همچنان ببینم همچنان یک نمبر است، اینتیجر است. درست؟ پس با این تابع اینتیجر ما را تبدیل به یک نمبر میکنیم. خب حالا این نمبری وارد کرده، میخوایم ببینیم که نمبری که وارد کرده جفت است یا طاق است. قبل از اینکه بالای موضوع را بحث کنم، اول ببینیم که چگونه چک میکنیم که یک نمبر جفت است یا طاق. مثلا من اشاره میکنم که 31. چی میفهمین که 31 جفت است یا طاق است؟ با تابع ریاضی شما در صورت میتونید 31 چک کنید که جفت است یا طاق است که اگر 31 تقسیم به 2 شود و اگر باقی ماندهش 1 شود، این عدد طاق است. و اگر امی عدد ما تقسیم به 2 شود و باقی ماندهش 0 شود، این عدد ما جفت است. با استفاده از تابع ریاضی این را بهترین راه به خاطر چک کردن از این است که یک نمبر جفت است یا طاق است. اگر حاصل تقسیم از این باقی ماندهش مساوی به 1 شود، عدد طاق است. و اگر 0 شود باقی ماندهش، این عدد مساوی به این عدد جفت است. خب چگونه چک کردن میتونیم در پایتون که این عدد جفت است یا عدد باقی ماندهش چند است؟ با استفاده از تابع مود. در هر زبان برنامه‌نویسی، در هر نه جاوا و پایتون که من خبر دارم، با استفاده از علامه فیزدی شما مود چک میکنین. در برنامه دیگه مثل مطلب شما تابع مود استفاده میکنین. پس در کل در پایتون استفاده از علامه فیزدی برای شما مود چک میکنه که مود از این چند است، یعنی که باقی مانده اصل تقسیم از این چی است. این طرف عدد نوشته میکنین و این طرف هم تقسیم کی شود؟ تقسیم 2 شود. حالا 31 تقسیم 2 باقی مانده 1 است. و اگر نوشته کنم میره 32 تقسیم به 2 باقی ماندهش چند میشه؟ 0 میشه. پس با استفاده از این علامه شما مود یک عدد میتونین چک کنین. مود یک عدد یعنی که باقی مانده تقسیم یک عدد بالا یک عدد دیگه مساوی به چند میشه. خب این موضوع رو حل شد. الف یک کد نوشته میکنم f. اگر نمبر من داخل قوس هم بگیریم، اگر نمبر شما که وارد کردین مودش یا با حاصل تقسیمش بالای 2 مساوی شود، این مساوی یا 2 مساوی، معلوم است که ما یک شرط چک میکنیم. پس 2 مساوی به 0 شود، این حالت چی است؟ این عدد جفت است. پس پرینت کنه که it is odd. این جفت است. به می سادگی بین این را چک کنیم چه رقم کار شده. من وقتی وارد میکنم 24 برای ما پرینت میکنه که it's odd. خب اگر من اینجا 23 وارد کنم باز چی میشه؟ اگر من 23 وارد کنم هیچ کاری برنامه انجام نمیده. پس برنامه ما فقط میتونه که یک عدد جفت شناسایی کنه. به خاطر از اینکه حالا ببینید موضوعی که من قبلا بیان کردم، با یک اف فقط یک کیس چک میشه. من یک اف نوشته کردم فقط یک کیس چک شد و فقط یک حالت از کد رن میشه. پس با یک اف فقط یک کیس میتونه چک شه. حالا اگه من بخوایم یک کیس دیگه را چک کنم، از چی استفاده میکنم؟ شما از اف استفاده میکنین، یعنی else if. اگر این حالت نباشه، اگر باقی ماندهش مساوی به 0 نباشه، باز یک شرط دیگه را چک میکنیم. خب اگر elif یک شرط دیگه را چک میکنیم، نوشته میکنم elif اگر همین نمبر باقی ماندهش یا در مود 2 باقی ماندهش مساوی به 1 شود. خب در این حالت چی است؟ پرینت کنه که it is. نوشته میکنیم که این حالت یک عدد طاق است، یک عدد طاق. خب پس اینجا ما میتونیم تا اینجا دو شرط چک کنیم. یکی که جفت بودن میباشن، جفت ایون، یکی جفت بودن یک عدد، یکی هم طاق بودن یک عدد. در صورت اول اگر باقی مانده از این مساوی به 0 شود این جفت است و اگر elif شرط دوم بر ما چک میکنه، اگر باقی مانده از این مساوی به 1 شود یک عدد طاق است. پس ما تا اینجا دو دانه شرط تونستیم چک کنیم با استفاده از f و elif. و به این شکل شما هر قدر که elif بخواین میتونین نوشته کنین تا این کیس هم میتونین چک کنین. خب حالا ببینیم. من نوشته میکنم که 45 یک عدد طاق است، برای ما میگه ای اود است. و اگر بر از این همین عدد 66 نوشته کنیم، 66 یک عدد جفت است و برای ما میگه که ای ایون یا جفت است. خب بیاین یک عدد دیگه وارد کنیم، مثلا 0. ببینیم به 0 چی واکنش نشان میده. 0 هم برای ما ایون میکشه، یعنی که حالت از این بر ما میگه که یک عدد جفت است، در صورتی که اشتباه است. پس بیاین یک کد دیگه نوشته کنیم که اگر 0 باشه بگه ای 0 است،
اگر یک باشه بگه یکی طاق است، غیر از او بگه جفت است. می رقم یک کد نشان میکنم که فقط یکم تغییرات میارم دی. نشان میکنم اگر نمبر مساوی به 0 باشه، معادل به 0 باشه، بر ما بگویه که این 0 است یا 0 است. 0. خب اگر باقی ماندیش به 2 مساوی به 1 شوه، این چی است؟ این طاق است. الس غیر از این، جز از این 0 هم نباشه، طاق هم نباشه، خیلی چی امکان داره که باشه؟ فقط شرط دیگهش، تنها امکان دیگهش این است که یه عدد ما چی باشه؟ جفت باشه. ببینین اول چک میکنه که نمبر 0 است یا نه. اگر 0 باشه میگه ای 0 است. بعد از او چک میکنه که آیا باقی مانده از 1 است. اگر 1 باشه میگه ای طاق است. خب غیر از این، طاق نباشه، 0 هم نباشه، پس تنها حالتی که باقی مانده است که جفت باشه. الس غیر از این دو شرط، بدون از این دو حالت، دیگه حالت اگر باشه چی است؟ ای میگه که جفت است. این را رنگ کنیم ببینید چه حالت میشه. اگر 0 وضع کنم میگه ای 0 است، 0 است. خب اگر من اینجا 12 را وارد کنم، برای من میگه ای جفت است. و اگر اینجا من 15 را وارد کنم، برای من میگه که طاق است. پس به این شکل ما یک برنامه بسیار ساده را ساختیم از استفاده از f، lf و else. انشاءالله تا شما بس تا یک جای فهمیدین و ما چک کردیم که یک نمبر جفت است، طاق است یا 0 است. شما دقت کردین که ما در f کلید ساختن lf و else بود. وقتی که f نشان میکنم میتونم این دوزان را بسازم و بعد از او lf. بر f هم ما یک شرطیه نوشته کردم. بسیار دقت کنید اینجا. بر f ما یک شرطیه نوشته کردم. بر الف هم ما یک شرطیه نوشته کردم. اگر دیگه الف هم نوشته کنم بازم شرطیه نوشته میکنم. مگم بر الس هیچ کدام شرطی من نوشته نکردیم، چون الس شرطای غیر از این ما میتونم، غیر از شرطایی که در بالا ما نوشته کردیم، غیر از اینا دیگه هر شرطی که باقی مانده به نام الس یاد میشه. پس الس کدام شرطی نمیگیره، در برگیرنده تمام شرط هایی است که باقی مانده. خب در اینجا فقط یک شرط باقی مانده بود که همین بود. اگر دیگه شرط هایی را باقی مانده باشه همشون در الس شامل میشه. شما بر الس هیچ کدام شرطی را قائل نمیشین. تشکر از اینکه با ما هستین. نظریات پیشنهادات خود در کامنت ها نوشته کنین. کانال ما را سابسکرایب کنین، ویدیوی ما را لایک کنین و با ما باشین و پایتون یاد بگیرید.